بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا اینکه در برنامه‌های بعدی به اون سوالات بپردازیم. اولین سوالی که با توفیق و عنایت الهی ما خواهیم پرداخت اینه که سوال کننده ای داره میپرسه که اگر خانمی که بچه دار نشده بتونه از داروهای استفاده کنه که شیردار بشه و فرزند نوزادی رو شیر بده، آیا اون بچه، اون پسر یا اون نوزاد بچه اونها به حساب خواهد اومد یا نه و آیا درش گناهی هست یا اینکه حتما میبایستی اون خانم بچه داشته باشه تا اینکه بتونه شیر بده؟ بله، سوال مهمی هست و خصوصا در این زمان که و در عصر ما که علم داره پیشرفت میکنه. بله، و داروهایی هست سبب میشه حالا خانم شیر بیشتری داشته باشه برای فرزند. حال اگر خانواده‌ای که بچه دار نشده اند میخوان بچه‌ای رو داشته باشند، اگر بتونه از این دارو استفاده کنه یا بتونه بچه رو شیر بده مثلا با این روش، آیا با وجود اینکه خود شیر طبیعی نیست، شیری نیست که به هر حال در اثر ولادت براش پیش اومده باشه، با وسایلی که امروزه وجود داره از این طریق میخواد حالا شیر بده، آیا بازم اون اثرات خودش داره این شیر را یا نه؟ یا اینکه شرط هست حتما از ولادت شرعی باشه، یعنی از بچه دار باشه از شوهرش، حتما این راه هست. اون چیزی که هست که میدونیم که خود شیر دادن یک وسیله است برای محرمیت، یعنی به وسیله شیر دادن محرمیت ها حاصل خواهد شد و اینجاست که علما این رو به یک موضوع بسیار با اهمیت شمردند و درش بحث های مطول شده. آیه قرآن درش نازل شده و امهاتکم اللاتی ارضعنکم، در آیات تحریم که چه کسانی بر شما حرام هستند از زنان که نمیتونید باشون ازدواج کنید، یعنی که اینها میتونن بر شما وارد بشن در منزل در وقت عادی. خب قرآن بهش پرداخته و امهاتکم اللاتی ارضعنکم و اخواتکم من الرضاعه و رسول الله صلی الله علیه و سلم باز بهش پرداخته به این موضوع، فرمودن که یحرم من الرضاعه او ما یحرم من النسب او کما قال صلی الله علیه و سلم، این که از شیر خوردن همون چیزایی به حرام میشه که به وسیله نسب حرام میشه. پس فقها همچنین بحث‌های بسیار مطول منضبط منظم دارن در این باره، در کتاب‌های فقهی نوشتن و بهش پرداختن. پس و علی کل حال سوالاتی خیلی زیاد در مسائل این که حالا این درست است، صحیح هست، محرم هست یا نیست، یا این میتونه با فلان ازدواج کنه، سوالات زیاد پیش میاد در جوامع که سوالات زیاد هم دربارش میپرسن و بحث میکنن و این یکی از این سوالات بسیار مهمی است که ببین حالا خانمی که نزاییده، فرزندی نداره و شیری که داره نه در اثر به هر حال تولد بچه هست، آیا با اون وسایلی که امروز وجود داره اگر بتونه شیر به هر حال بده یه بچه ای رو، آیا میتونه مادرش به حساب بیاد، ایشون فرزند میتونه فرزندش به حساب بیاد مثلا؟ پس آیات اگر ما بهش توجه کنیم میبینیم که مجرد این که شیر میده مادر میشه و هیچ شرط دیگری درش صحبت نشده و در روایات و احادیث نیومده که حالا چه شرطی باشه بر شیر دهنده که حالا حتما ازدواج کرده باشه، ازدواج نکرده باشه، بچه دار باشه، بچه دار نباشه، شیر بچه خودش باشه نباشه. فقط اون چیزی که مهم هست
مادری که شیر میده، اون کسی که شیر میده، پس موضوع خود شیر هست که به شکم و معده اون طفل خواهد رسید. حالا مال یک آدمیزاد و حالا خانمی که مال شوهردار باشه، شوهردار نباشه، به هر حال این چیزا بهش نپرداخته، به این شروطی نیست درش. به مجرد شیر دادن میگیم این اثرات به جای خودش به هر حال باقی میمونه، همون حضرت محرمیت ایجاد میشه. پس در اینجا شرطی نیست که حتما مادر، اون کسی که بچه رو میخواد شیر بده، این شیرش با یک ازدواج شرعی باشه یا با یک ولادت شرعی باشه. نه، به همین منظور فقها بهش پرداختن که هر کسی به هر حال بتونه این بچه رو شیر بده، اون فرزند به حساب میاد براش. پس اگر کسی امروزه با این دورو، با این همچنان که سال کننده مون به هر حال فرمودند، اگر ایشون بتونن نوزادی رو که این شرایط داشته باشه، در سن شیرخوارگی باشه که همون به هر حال در کمتر از 2 سال هست از روز ولادتش تا اینکه 2 سال کامل بشه براش، در این مدت اگر باشه و همچنین تکرار بشه این شیر خوردن، یعنی بیشتر حداقلش 5 بار باشه، پس این محرمیت به جا میاد. به قطع نظر از این که حالا فرزندی غیر از این داشته باشه نداشته باشه یا اصلا فرزندی نزاییده، اگر از شیر خودش باشه مانی نداره. حالا چه مباشرتاً به هر حال از سینه‌اش تغذیه کنه بچه، یا اینکه اون رو به هر حال به یک نحوی در یک ظرفی بدوشه و یا به هر نحو دیگری بخوان این بچه رو شیر بدن از این خانم، این سبب محرمیت طبعا ایجاد خواهد شد، محرمیت به وجود خواهد اومد و اون فرزند و اون نوزاد فرزند اون خانم به حساب میاد البته، و خب مادر اون خانم میشه مادر بزرگش، خواهرانش میشن خالش و همچنین. اما شوهر اون خانم برای این فرزند نوزاد، برای این به هر حال که شیر خورده، حالا بگیم اگر دختر باشه مثلا، برای این دختر پدر به حساب نمیاد، یعنی پدر رضایی به حساب نمیاد. نه مثل یک در حالتی است که مثلا فرزند خود این آقا باشه که داره شیر میخوره، یه فرزند دیگرم بیارن، نوزاد دیگرم بیارن و بخواد از خانم ایشون شیر بخوره. در این صورت اگر این شیر خوردن در اثر زاییدن باشه، خب پدر اون فرزندی که حالا اصل هست میشه پدر رضایی این بچه دیگه. اما از اینجایی که اینجا ولادتی در کار نیست و صاحب شیر ایشون نیستن، بگیم حالا به اصطلاح بعضیا، پس ایشون پدرشو به حساب نمیان. اما میتونیم بگیم که خب این مانند پیشزاده هست دیگه، تا زمانی که اون مرد حالا با این خانم شوهرش بوده و ازدواج باش کرده و یا کسان دیگری با این مرد، با این خانم که شیر داده به این نوزاد ازدواج کرده باشند، میشن دختر یا این دختر کوچیک شیر خورده میشن پیشزاده اونها و اونها محرمش هستن، زیرا که شوهر مادر این فرزند به حساب میان. اینجاست که خود اون مرد در اصل محرمش به مجرد با ازدواج کردن با مادر شیریش هست که وجود داره، نه به عنوان پدر. یعنی میخوام بگیم که برادر اون مرد دیگه برای این دختر محرم نیست، عمو نیست. علتش فرقش شاید این باشه، بخوایم بهتر متوجه بشیم. اگر اون مرد فرزند داشته باشه و زن بچه دیگری هم بیاد، در همون زمانی که شیر به بچه خودش میده به اینم شیر بده، خب اون مرد میشه پدر این بچه و برادران اون مرد میرن عموی این دختر بچه خواهند شد، عموی رضایی، محرم خواهند بود. اما با این بحث که الان موضوع بحث ما بود، این مسئله طبعا اون برادران اون مرد عموی اون نخواهند بود، بلکه پدر، حالا بگیم همسر مادرشون هست که به مانند پیشزاده. پس اون مرد، حتی اون مرد اگر فرزندی داشته باشه، پسری داشته باشه، از خانم دیگر میتونه با این دختر که الان شیر خانمش داره برال خورده، بعدا میتونه باشه ازدواج کنه، مانعی هم نداره. اما اگر برعکس از فرزند خودش داشت، به هر حال ایشون فرزند داشتن و از اون شیر این تغذیه میکرد این بچه، طبعا
بچه مرد به حساب می اومد و تمام فرزندان اون مرد برادر این می شدن، اما الان دیگه نه، فرزندان اون خانم میشن برادر و خواهر این نوزاد. امیدوارم که به هر حال حالا مسئله گیج کننده نبوده باشه. پس خلاصه این که این دختر شیر میتونه بهش بده، این خانم مانعی نداره و شیرش هم اثرگذار هست، محرمیت ایجاد میشه، اون نوزاد فرزند اون خانم به حساب میان، شوهر اون خانم پدر به هر حال حالا نبگیم پدر رضایی، بلکه حالا پدر میگیم ناپدری، یا اینکه شوهر مادرش به حساب میاد. خود اون مرد محرم خواهد بود برای این نوزاد و این نوزاد بر اون مرد محرم هست بدون اینکه این تجاوز کنه به فروعش یا حواشی اون مرد. و اما خانم طبعا براش چیه؟ محرم هست و این فرزند و برادران اون خانم دایی این دختر بچه به حساب میان، پدرش، پدر بزرگش الی آخر، و این محرمیت براش چیه؟ ایجاد میشه. پس درست هست. حالا اگر شاید روشی بسیار جالبی هم باشه، کسانی که هیچ فرزندی ندارن، شاید حالا 10-20 سال ازدواج کردن هیچ فرزندی ندارن، از این روش بخوان حالا از مراکزهای اطفالی رو تحویل بگیرن بدون اینکه اسم و نسبشون عوض کنند، که حالا اسم خودشون بذارن، نسب پدر مادرشون به خودشون به هر حال منسوب کنند، بدون این شرط طبعا ایشون میتونن خب شیر بدن با این دارویی که وجود داره و فرزند اون خانواده به حساب میاد و محرمیت ایجاد میشه براشون. امیدوارم که به هر حال ایشون جوابشون رو گرفته باشن و سوال جواب به اندازه سوال ان شاءالله که بوده باشه و کافی باشه براشون. برمیگردیم به سوال بعدی که برادری میپرسند آیا دعای بعد از اذان اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، خب این دعا تا آخرش میگه که آیا بعد از اقامه هم درست است که گفته بشه؟ در مناطق ما بعد از اینکه امام اقامه کرد یا مؤذن اقامه کرد، باز امام در محراب این دعا رو میخونه. آیا این صحیح هست یا خیر؟ اگر توضیح بدید ممنون میشم. بله، این دعا طبعا احادیث داره، البته نه اینکه جاشو مشخص کنه، اما میفرماید که رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیثی صحیح و که طبعا در صحیح بخاری و همچنین در مسلم این احادیث پرداختن که من قال حين يسمع النداء اللهم رب هذه الدعوة التامة الى آخرش، میفرماید که حلت له شفاعتی یوم القیامه کما قال صلی الله علیه و سلم. کسی که این دعا رو بعد از ندا وقتی بشنوه، یعنی اونم بگه، بعد میگه شفاعت من براش حلال خواهد بود یا شفاعت من شامل شفاعت خواهد شد در قیامت. و در حدیث دیگر است که باز رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقوله ثم صلوا علي فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10 ثم سلوا الله لي الوسيلة فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي لآدم إلا لعبد من عباد الله أرجو أن أكون أنا هو فمن سأل لي الوسيلة حلت له الشفاعة. میفرماید باز اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول، یعنی این که وقتی که ببینید که سنت اینه که ما وقتی که مؤذن اذان داره میگه، وقتی اذان میگه ما مثل اون چیه میگیم. ظاهرا ما یه برنامه داریم، این سال رو بعد از میان برنامه کامل خواهیم کرد ان شاء الله. با من باشید. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم. گفتیم که سنت اینه که وقتی که انسان ندا میشنوه، یعنی اذان هست، اذان همون ندا هست که حی علی الصلاة و حی علی الفلاح، همون ندا هست که ما رو میخونه به مسجد رفتن و به نماز خوندن. و رسول الله میفرماید که هر وقت کسی این ندا رو بشنوه مثل اون بگه، یعنی میگه الله اکبر، من و شما میگیم الله اکبر، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله تا آخرش، الا در حی علی الصلاة و حی علی الفلاح میگیم لا حول ولا قوة الا بالله. سپس اذان کامل خواهد شد. بعد این دعا هست که اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت
محمد الوسیله والفضیله والدرجه العالیه الرفیعه تا آخرش. میگه کسی که این بخونه شفاعت رسول الله صلی الله علیه و آله نصیبش خواهد شد و براش حلال خواهد بود. فقها این رو بعضی گفتن که خب ندا دادن حالا ندای نماز هست، چه برای اونها که حالا در خارج از مسجد هستن، در سقف مسجد در بلندگو انسان ندا میده تا اینکه آماده بشن و یادشون بیاد و بیان مسجد، و همچنین ندادن برای قیام به نماز ایستادن و قیام کردن به نماز، که برای افرادی که آماده هستند باز این ندا داده خواهد شد که حالا برخیزید برای نماز خوندن مثلا. پس هر دو ندا هست و رسول الله صلی الله علیه و آله اون رو با لفظ این که بعد از اذان هست و اقامه نیست به هر حال نیورده، هر دو شامل خواهد شد. اینجاست که جمهور فقها و مذاهب اهل سنت از شافعیه و مالکیه و احناف بر این هستند که این در هر دو مکان گفته میشه، چه در بعد از اذان و چه بعد از اقامه، و این رو سنت و مستحب دونستن که حتی بعد از اقامه نماز این رو میخونند و این رو جایز دونستن و مستحب دونستن و درش اجر و ثواب دونستن. و اما بعضی از فقهای ما حنابله و طبعا از معاصرین شیخ ابن عثیمین رحمهم الله جمیعا که میفرماید این مختص اذان هست و لفظ ندا در مشهورش همون اذان هست، و لفظ دیگری اومده در حدیث که گفته بعد از اقامه اومده، اما گفتن که علمای حدیث فرمودن که این ضعیف هست و بهش عمل نخواهد شد بنا به اون عمومیتی که داره. به هر حال ایشون این رو مختص کردن به اذان، اما برعکس شیخ بن باز رحمه الله در عصر خودش، در زمان خودش که رئیس و به هر حال لجنه دائمه فتاوا بر عهده داشتن و خب ایشون باز با جمهور هستن و این رو مستحب دونستن که حتی بعد از اقامه هم خونده میشه. حالا ببینید اگر کسی در مناطق ایشون دارن بعد از اقامه میخونن، خب نیاز به حالا جنگ و دعوا و راه انداختن سرصدا این چیزها نیست، طبعا دارن عمل میکنن بر حسب یک برداشت، یک اجتهاد بعضی از بزرگان. خب انسان لازم نیست که اون چیزی که خودش به هر حال پذیرفته بخواد القا کنه به دیگران و اون رو مجبور کنه اونها هم بپذیرن. این صحیح نیست و این درست نیست. حالا شما نمیخونید خب معنی نداره، اما اگر بازم عرف اونجا اینه که میخونند، سعی کنید که حالا یک نوع به حساب جنگ و دعوا و یه نوع تصادم ایجاد نشه بین شما و عرف اونجا. فسزاواره که انسان به یک نحوی به هر حال اول علمشو بیان میکنه، براشون صحبت میکنه که این سنت، بعضی گفتن به این نحو سنت، اجتهاد بعضی از علما بر این هست، اجتهاد ما بر این است، ما به این داریم عمل میکنیم. حالا در این صورت که اونا آمادگی پیدا کردن، معنی نداره که به هر دو مثلا عمل بشه، به هر دو اجتهادات. اما زمانی که اونا با یک فتاوا هستن، خب کسی حق نداره به اونا رو جنگ و دعوا را بندازه که نبایستی خون. مثل که این که ادله و نصوص نهی اومده و میخواد این رو نهی کنه، میخواد حالا نهی از منکر کنه، استغفر الله. این ببین اشتباهات بعضی از ما دعات هست که متاسفانه باعث میشه که به هر حال افرادها به اونها اعتماد نکنن، افرادها از اونها نپذیرن، حتی در محلی، در جایی که حق با اون دعات باشه و صحیح هم دارن بیان میکنن، بازم از اونها نپذیرن. زیرا که چی؟ با متاسفانه با عدم به کار گرفتن حکمت و در دعوت باعث میشه که اعتماد خودشون رو در بین اونها چیکار کنن؟ خراب کنن. پس سزاواره که انسان اعتدال داشته باشه، خصوصا در مسائل دعوی، در مسائل عبادی که حالا علما مثل این هر دو رأی رو دارن و اجتهادات به هر دو کشیده شده و هر دو برداشت شده، هر دو نفع. پس بهتره که انسان زیاد جنگ و دعوا را نندازه و اونها را محکوم نکنه تا اینکه از اعتماد اونها ساقط نشه. بله، دونایی نکنیم. برادر میفرمایند که آیا کسی که مادرش از سادات باشه ولی پدرش نه، آیا زکات براش درسته؟ راستش اینه که مشکلی برامون پیش اومده
و دوستانی از اطرافیان مبلغی رو به ما کمک کردن، جمع کردن و کمک کردن که فکر کنم به عنوان زکات دادن. آیا این زکات برای ما درست هست یا خیر؟ در حدیث است که رسول الله صلی الله علیه و سلم طبعا برای آل خودش، اونهایی که منسوب هستن، البته عموما آل رسول الله صلی الله علیه و سلم یعنی ملتش، اونهایی که ازش تبعیت میکنن، اما در مسئله زکات اینها خاص هست که افرادهای خاصی آل پیامبر هستند، چنانچه در احادیث اومده که لا تنبغی لآل محمد، یعنی زکات، زیرا که ان الصدقه لا تنبغی لآل محمد انما هی اوساخ الناس، او کما قال صلی الله علیه و سلم. رسول الله میفرماید که صدقه یعنی زکات در اینجا برای آل محمد درست نیست، حتی صدقه تطوع برای آل محمد صلی الله علیه و سلم درست نیست، زیرا که این به حساب اوساخ یا حالا به حساب کچره های یا کثافت هایی است که از مال میشه. این معنوی هست. البته ببینید خداوند در قرآن میفرماید خذ من اموالهم صدقه تطهرهم و تزکیهم، و صدقه فطر میفرماید که رسول الله صلی الله علیه و میفرماید که طهرة للصائم، اونها را پاک میکنه. حالا این یک وسیله است برای پاک شدن. پس اون چیزی که در اصل شما به کار گرفتید برای به نفع خودتون میخواید، حالا که اضافی شده یعنی اون استعمال شده میخواید بدید به آل محمد، آل محمد صلی الله علیه و سلم در این شأن و مرتبه نیستن که این چیزها رو بگیرن. میبایستی اون چیزی که با میل و رغبت و خوشحال هستین، نفساً مطمئن هستین و میخواید بدین، یعنی هدیه، این رو اونها میپذیرند، در مقام و منزلت اونها خواهد بود، نه اون چیزی که به هر حال شما مجبور شدین از مال خارج کنید و کنار بذارید. حالا میخواید اون چیزی که نفس خودت شما رو وادار نکرده بلکه بنا به دستور شریعت میخواید بذارید، این رو بدید به آل محمد. نه، رسول الله صلی الله علیه و سلم منزلتشون و همچنین شرف آل بودن از این خیلی بالاتره که کسی بخواد حالا اون چیزی که شما به کار گرفتید تا اینکه خداوند گناه شما رو بیامرزه، پس شما بخواید این رو بعد بدید که چون نمیتونید خودتون بردارید، درستون درست نیست دیگه، زکات مال خودت نیست، به هیچ عنوان درست نیست برای شما، پس میخواید اینو بدین به آل محمد. اینجاست که حالا رسول الله صلی الله علیه و میفرماید که آل محمد پس شأن و مرتبه اونها در بین امت محمد صلی الله علیه و سلم خیلی بالاتر از اونه که ما اون چیزی که به کار گرفتیم در یک جایی بخوایم بهشون بدیم. نه، پس این برای حالا فقیر و فقرا و مساکین، هم کسانی که در همون شأن هستن، در همون سطح و مرتبه هستن، اما آل محمد با چیزی بهشون داده بشه که با میل و رغبت به هر حال خود انسان هست، یعنی هدیه. پس اینجاست که منظور از اوساخ همینه. اینطور نیست که حالا بگیم که مالای خراب باشه، نه، مال درست است اما قصدش همون تطهیر نفوس بوده، چنانکه آیه فرمودند دیگه خود من اموالهم صدقه، از اموال اونها صدقه زکات بردار، تطهرهم، اونها را از به هر حال از اون اشتباهاتی که مرتکب شدن، شاید در حلال و حرام متوجه نشدن، چی اینها پاک میکنه و عفو میکنه براشون. و همچنین طهرة للصائم، صدقه یعنی زکات فطر، طهرة للصائم همینه که انسان با دارای لغزش های زبانی به هر حال حرکت هایی است که شاید تضاد داشته باشه با روزه، حالا با این امر چیه اون پاک خواهد کرد. این منظور هست. حالا آل بیت میدونید که بعضی از علما فرمودن که از فرزندان عبدالمطلب هستن، عباس و حارث و حمزه رضی الله تعالی عنهم که اینها ایمان آوردن. البته حمزه گفتن فرزندان باقی نموند ازش. و همچنین آل ابو طالب یعنی آل علی و آل عقیل و آل جعفر، از فرزندان ابو طالب باز اینها میبرن آل عقیل و همچنین آل طالب گفتن که طبعا ایشون بقیه یعنی به هر حال ذریه‌ای نداشته و نداره، به خاطر همین محصور شده در اینها. پس اینها آل رسول الله صلی الله علیه و سلم هستند که زکات براشون به هر حال درست نیست و صحیح نیست. حال اینها سوالشون اینطور بود که مادر اینها شاید خب از هاشمی هستن اما پدرش نه، حالا زکات براش درسته یا نه؟ فقها فرمودن که بجز فرزندان حضرت فاطمه خودش یعنی پسرانش
که حالا در وسط در انتصاب به رسول الله صلی الله علیه و زن وجود داره، دیگر فرزندانی که در بین نسب زن وجود داشته باشه نسب اون به حساب نمیان. رسول الله صلی الله علیه و در یک حدیثی میفرمایند که کل ولد آدم فإن عصبتهم لأبیهم، هر فرزندان آدمی معمولا نسبتشون برمیگرده به پدرشون، به جز فرزندان فاطمه فإنی انا ابوهم، پس من پدر اونها هستم. یعنی فرزندان حضرت فاطمه نسبشون برمیگرده به رسول الله صلی الله علیه و این استثناست طبعا، اما بقیه دختران رسول الله صلی الله علیه و این شرف رو طبعا ندارن. البته و فرزندان زینب و همچنین بعد از اینها اگر دختری بین مثلا دختران حضرت حسن، دختر حضرت حسین، دختران دیگر فرزندانشون، دیگه میگیم این نسبشون که زکات براشون درست نباشه به حساب نمیان. پس زکات برای شما که مادرتون هاشمی است، پدرتون نه، شما نسبتون به پدرتون برمیگرده و زکات براتون درست هست و صحیح هست و میتونید بگیرید. ببینید منزله شرافت و شرف و بزرگواری بله این جا داره و این خود یک برتری است، یک افتخاری است که انسان حالا مادرش از آل رسول صلی الله علیه و سلم باشه، خب مزیتی است براشون، فخری است. و ببینید آل که زکات براشون درست نیست، گفتیم که حالا این فرزندان هستند. البته علما فرمودن که این در زمانی است که چیزی به جای زکات باشه که اونها به هر حال یک مصدر رزقی داشته باشند. خب میدونید که در زمان رسول الله صلی الله علیه و آله خمس می اومد، فتوحاتی که میشد به هر حال اون چیزی که نصیبشون میشد خمس اون رو به رسول الله صلی الله علیه و آله تعلق داشت و رسول الله در بین خویشاوندان تقسیم میکرد، در بین مسلمانان تقسیم میکرد، در بین اون کسانی که خودشون سلام میدادن، یعنی حق خاصی وجود داشت و همچنین ما فعی که به هر حال نصیبشون میشون حق خاصی وجود داشت براشون. و اما الان گفتن که اگر که خمس وجود نداره و یک مصدر رزقی براشون وجود نداره، طبعا اینا هم مثل من و شما انسان هستن، فقیر دارن، مسکین دارن، به هر حال مشکلات اجتماعی زندگی براشون پیش میاد، نیازمند خواهند بود. حالا اینا از کجا کسب رزق کنن اگر به هر حال بیت المالی نباشه که از خمس به اینها بده؟ حالا بگیم زکات هم براشون درست نیست، پس چه کار کنن؟ خب طبعا گدایی کردن که صحیح نیست، درست نیست. اینجاست که شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله و بعضی از علمای حنابله و دیگر بعضی از علما که اینها هم رأی هستن باشون که در این صورت از زکات برای اینها درست هست، در این صورت در زمان فقدان مصارف دیگه پس زکات برای اینها درست. ظاهرا میان برنامه میدونیم، بعد از میان برنامه برمیگرد. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و محترم که با ما هستید و برنامه رو دنبال میکنید. برمیگردیم به همون سوالی که مطرح شده بود که آیا زکات برای از آل بیت یا برای کسانی که مادرشون از هاشمی هستن و خودشون نه درست هست یا نه، پدرشون نه درست هست یا نه. عرض شد که درست هست، مانع ایجاد نمیکنه، زیرا که نسب برمیگرده به پدر خلاصه. و همچنین پرداختیم به رأی علما که جمهور علما بر این هستن، جمهور علما هاشمی که زکات برش درست نیست در زمانی که مصدر رزقی غیر از زکات وجود نداشته باشه، پس میشه از زکات به اونها پرداخت کرد و برای اونها هم اگر ضرورت ایجاب کنه براشون جایز هست که بگیرن، زیرا که مصدری غیر از زکات وجود نداره. مثلا برای خمس اگر وجود داشت مانعی نداره، خب خمس مخصوص اینها بود و از خمس به اینها پرداخت میشد، دیگه در مقابل زکات بود و میگیم که زکات ها را برای اینها درست نمیشد. وقتی تا زمانی که این مسائل وجود نداره، خمس وجود نداره، مال فیعی وجود نداره، پس و بیت المال هم به هر حال چیز دیگه غیر از زکات نداشته باشه، پس گفتن که اجازه دادن که از زکات به اینها پرداخت بشه و صحیح است و درست است.
والله اعلم. برمیگردیم به سوالاتی که رسیده. یکی از سوالات اینه که اگه کسی بخواد یکی از فرزندان خیش رو از ارث محروم کنه و وصیت کنه، آیا وصیتش عملی خواهد بود؟ آیا درسته که ما اون رو عملی کنیم یا خیر؟ انسان تا زمانی که فوت نکرده حالا نماینده هست از جانب خداوند در اون چیزی که در تصرف داره و به اسمش زده شده، بگیم دخالت کنه و حالا ببخشه، بفروشه، بخره، صدقه کنه، مانعی نداره. اما بعد از مرگش طبعا اون اموال حق تملک به کسان دیگه تعلق میگیره و ملکیت از دست اون صاحب اصلیش خارج میشه به مجرد فوت کردنش. و باز علما فرمودن که در مسئله وصیت که وصیت میدونید که یعنی توصیه کردن به اینکه مالش حالا به سبب خودش به هر حال توزیع بشه، به ورثه نرسه و در امور خیر و منافع عام استفاده بشه، اما بعد از مرگش در زمان خودش نمیتونه بده، فکر کنه مشکل براش. حالا در زمان بعد از مرگش این وصیت میکنه، اینو مینویسه که بعد از مرگش اینقدر. این علما گفتن که حق تا 1/3 حق داره، الثلث و الثلث کثیر. وقتی که به رسول الله صلی الله علیه و آله بهره مراجعه شد و این وقتی گفت میخوام همه رو توزیع کنن، رسول الله نه کردن، گفت نصفش، بازم نه کردن. گفت خب ثلثش، رسول الله تایید کردن و فرمودن که و ثلث کثیر، اینم زیاده. خب یعنی اینکه انسان کسی که میراث برانش رو به هر حال سرمایه‌دار جا بذاره از برکت مال خودش، این خیلی اولاتر، افضلتره که بخواد اونها رو فقیر و به هر حال یک نوع بدبخت و بیچیز اونها رو بذاره و مال خودش رو تقسیم کنه بین دیگران. الاقرباء اولی بالمعروف هست دیگه، این اصله. به هر حال وصیت تا 1/3 درسته، اما بعد 1/3 بیشتر هم چیه اعتبار نداره و بهش عمل نخواهد شد. مسئله حذف فرزند، حذف احدی از ارث، طبعا این کسی هیچ احدی نمیتونه، زیرا که این حقی است که خداوند بهش داده و اگر کسی بخواد این کار کنه باعث توجه کنه که داره تجاوز میکنه از حدی که خداوند براش معین کرده. تلک حدود الله فلا تعتدوها باید باشه و کسی حق نداره این کارو بکنه یا اینکه برنامه ریزی کنه که بخواد یکی از میراثبرانش، حالا نه فرزندش، حتی برادرش باشه، مثلا دختر داره بخواد حالا برادرانش که شاید میراثبرش باشن بخواد برادرش هم منع کنه، مثلا حالا قهر کرده به خاطر زمین پدریشون. خب نمیتونه، شرعاً این اجازه رو نداره، شرعاً این قدرت رو نداره، عملی هم نخواهد بود. و ببینید برادر من، شما نمیدونید که حالا کدام فرزند، کدام از میراثبرانت نفعش به تو خواهد رسید. آباءکم و ابناءکم لا تدرون ایکم احسن لكم نفعا. آباءکم و ابناءکم لا تدرون ایهم اقرب لكم نفعا فریضة من الله. این به هر حال این پدرانتون و فرزندانتون، شما نمیدونید که کدام اینها بیشتر نفعش رو به شما خواهد رسید. پس شما نمیتونید که بر اساس حالا اون حرکت هایی و که حالا دیدید عاداتی که بوده، حالا شما بخواید یک از فرزندانتون رو چیکار کنید؟ منع کنید. نه، توصیه مستحب است، وصیت مستحب هست که انسان انجام بده، انسان را داشته باشه. البته در امور خیر بعد از خودتون فکر کنید حالا پسرانتون مخارج خاص خودشون دارن، دخترانتون همچنین و کسان دیگه شاید به فکر شما نباشند بعد از مرگتون. خب دوست دارید که برای آیندت، برای بعد از مرگت هم یک کاری داشته باشی، خب وصیت میکنید که تا حد اکثرش 1/3 مال در امور خیر صرف بشه. خب این مستحب سنته. بعضی موقع واجب وصیت ندارم، بدهی دارید مثلا، خب کسی هم نمیدونه، اطلاع نداره، خودت میدونید، طبعا این برات واجبه که بگی دیگه. و این وصیت واجبه و لازم الاجراست. اون دومی مستحب، اونم لازم الاجراست تا 1/3. اما بعضی موقع حرام هست، مثل این که شما بخواید یکی از ورثتون رو از ارث منع کنید. خب این حرامه، جایز نیست. یعنی چرا حرامه؟ زیرا که دارید از قانون الهی خارج میشین، دارید دستورات الهی رو زیر پا میذارید، نعوذ بالله.
زیرا که خداوند فرموده اولاد ابناءکم یوصیکم الله فی اولادکم یوصیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین. خداوند داره وصیت میکنه به شما. یعنی چی؟ توصیه میکنه که چی؟ که تقسیم اموالتون در بین فرزندان به این صورت باشه. نه اینکه شما بخواید یکی از فرزندانتون رو چیکار کنید؟ منع کنید. در اینجا یعنی مخالفت با نص صریح قرآن، با دستور الهی. میدونید که برنامه ارث برنامه است که خداوند خودش در قرآن این برنامه رو تقسیم کرده، این حق و حقوق رو در نظر گرفته و تقسیم کرده. هیچ احدی حتی به رسول الله صلی الله علیه و آله باز اجازه نداده که در این مسئله قانون بذاره، بلکه خودش این کارو کرده و به امت واگذار نکرده، به اجتهاد علما نسپرده. اینجاست که پس مسئله بسیار مهم است. سزاواره که انسان به اهمیت این فکر کنه و تسلیم قرآن بشه و تسلیم آیات قرآنی باشه. و حتی میراثش بعضی از علما بر این هستن که طبق دستورات قرآنی که شما بخواید در حیات خودتون تقسیم کنید، گفتن اینم خلاف است، اینم جایز نیست. چرا؟ با وجود که طبق برنامه و طبق اصول ارث بخواید تقسیم کنید، بازم فرمودن که این هم صحیح نیست، زیرا که به هر حال بعد از مرگت شاید مسائل شما فراموش کرده باشید بیرون بیاد و اینها بعدها خودشون این کار رو خواهند کرد. شما اگر وصیه واجبی دارید، مستحبی دارید، بفرمایید. اما اینکه بخواید تصرف کنید در حقوق و نحوه تقسیم اینها، این کار به شما نداره. خداوند خودش رو تقسیم کرده و سعیم نفرمایید که احدی رو از میراث برانتون چیکار کنید، از حقش منع کنید و اینکه نقشه داشته باشید، برنامه داشته باشید، حیله به کار بگیرید که این کار رو انجام بدید. این کار صحیح نیست و جایز نیست برادرم. یک سوالی که باز شاید وقت داشته باشیم این رو بهش بپردازیم، اگر کسی وضو نداشته باشه و بخواد اذان بگه، آیا از ثواب اون اذان دادن محروم خواهد بود؟ این ثواب براش نوشته نمیشه؟ خب کسی عجله داشته، وقت مؤذن هست، وقت رسید میخواد اذان بگه، آیا وضو نداره؟ ببینید برادرم، از شروط صحت اذان طهارت نیست، از شروط صحت نماز طهارت هست. طهارت یعنی منظور من وضو هست. بعضی در مناطق اصطلاحاً وقتی بگیم طهارت یعنی انسان به هر حال بعد از قضای حاجت خودش رو شسته باشه، اینو میگن که طهارت. اما در اصطلاح فقهی وقتی گفتیم طهارت اصغر و اکبر داره، طهارت یعنی پاکیزگی، یعنی همون وضو، و طهارت اکبر یعنی غسل. پس جز صحت قبولی اذان اینطور نیست که شما وضو داشته باشید. پس کسی بدون وضو هم بخواد اذان بگه، اذانش درست هست و صحیح هست و ثوابش هم انشاءالله براش نوشته خواهد شد. حتی علما فرمودن که نسبت به جنوب، اگر کسی جنوب باشه که غسل براش واجب باشه بخواد اذان بگه، آیا حق داره؟ گفتن بله حق داره، مانی نداره، کاری به این نداره اصلا. اما بعضی شرط کردن که حداقل وضو داشته باشه وقتی که غسل براش واجب هست. حالا ببینید کسی به هر حال نماز صبح بخواد اذان بگیره و غسل براش واجبه، دیر متوجه شد داده که بله اذان دارن، اذان میدن، ایشون هم الان میخواد غسل کنه، خب طبعا وقت میگذره، نمیشه که نیم ساعت بعد از بخواد اذان بده. چیکار میکنه؟ سریع وضو میگیره و میره اذان خودش رو میگیره با وجودی که جنوب هست. زیرا که چرا وضو بگیره؟ جنوب علما فرمودن که حق نداره وارد مسجد بشه، نشستنش در عبادتگاه در مسجد یا رفتنش حضورش در اونجا ممنوعه، گناه داره. پس برای دفع این فکر به هر حال و دفع این گناه سنت مستحبه که چیکار کنه؟ وضو بگیره. پس شخصی که غسل براش واجب هست اگر وضو بگیره میتونه وارد مسجد بشه، و میتونه اذان بگه. زیرا که اون چیزی که برای شخص جنوب حرام هست تلاوت قرآنه. عبادتاش ببین، خیلی از عبادت‌ها میتونه در حالت جنوب شما این عبادت رو انجام بدید. کسی جنوب باشه، نیت روزه هم کرده باشه، خب مانی نداره، ادامه داره. فکر کنید کسی روزه هست، حالا خوابیده بوده، بعد از فجر یا صبح قیلوله کرده، جنوب شده، خب روزش باطل نمیشه که با جنوب شدن. ببین در حال عبادت هم داره به سر میبره، پس وضو باطل نمیکنه. اذکار درسته، اما تلاوت قرآن حرام هست، نماز حرام هست. ببین بعضی از عبادت‌ها درسته، بعضی از عبادت‌ها که نیاز به طهارت داره
اونها حرام هست که انسان انجام بده. و همین منظور علما فرمودن که خوندن قرآن یا لمس قرآن چیه؟ نیاز به طهارت داره. پس اینجاست که گفتن شخص جنوب نمیتونه این کارو بکنه، قرآن رو برداره یا نماز رو بخونه، حرام هست براش. اما شخصی که میخواد مؤذن میخواد اذان بگه مانعی نداره و اجر و ثوابش هم انشالله براش نوشته خواهد شد. پس که بگیم حالا حق نداره، نه، چون چیزی نیست، حق داره، میتونه وارد مسجد هم بشه. و گفتیم که اما افضل اینه، بهتر اینه که انسان همیشه به هر حال چون میخواد وارد نماز متساهل نباشه. میخوام اینو بگم که فردی حالا عادت داره با بی‌وضویی اذان خودشو میگه، سری برمیگرده به خونه، حالا میخواد یک فیلمی تماشا کنه، بعدم صدای اقامه میشنوه، حالا دوان میخواد وارد مسجد بشه، مردم هم ایستادن، اما فکر کنید که امام که خودش هم اذان میگه و میخواد اقامه کنه وجود نداره تو صف، منتظرش هستن که برسه، همه هم ایستادن منتظر اقامه ایشون هستن، زیرا که مساجد دیگه که حالا امروزه صده ها دیگه متداخل هست در مساجدها، اون هم اقامه کردن، اما این هنوز نرسیده، دوان داره میاد و تازه دستش هم شاید حالا پاش هم شاید هم درست نشسته باشه یا هنوز خیس هست و داره خوش میکنه تو مسیر و به هر حال بین صفوف میگذره، میخواد بیاد نماز بخونه. شاید این زیبا نباشه. صداوار اینه که انسان با اذان بره، با وضو اذان خودش رو بگیره، در مسجد بنشینه، حالا نیت اعتکاف داشته باشه، در نزد جمهور حق داره این کارو بکنه، نیت اعتکاف میکنه، قرآنشو مراجعه میکنه، حفظشو مراجعه میکنه و میشینه در مسجد و تا اینکه وقتی اقامه برسه محترمانه و زیبا وقت اقامه میکنه، مردم ایستادن، خب صفا مرتب میکنه، نمازشو میبنده. نه اینکه حالا خودش تازه مردم در مسجد منتظر امام هستن که امام بیاد. بله، رسول الله صلی الله علیه و سلم در مسجد خودشون، در منزل خودشون بودن و وقتی وارد مسجد میشدن اقامه میشد، مردم منتظر رسول الله صلی الله علیه و سلم بودن. فقط تنها یه مسجدی بود، اون مسجد رسول الله صلی الله علیه و رسول الله صلی الله علیه و بر حسب اولویت و مشغولیتایی که داشت. طبعا نماز اینطور نبود که مثل زمان ما بگیم 20 دقیقه بعد اذان، نه خیر، نماز عشا شاید یک پاس یا شب میگذشت بعد نمازو میخوند. همه تو مسجد بودن، منتظرش هم بودن. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده و امیدوارم که خداوند به همه توفیق دهد و همه را هدایت کند و ثابت قدم نگه دارد. سبحانك اللهم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.